بازگشت پهلوانان جوان تاجیک را از چمپیونات آسیا در صحنه پیشوازگیری فرودگاه بین المللی شهر دوشنبه مربیان، والدین و یار و دوستان به صبرانه منتظر شدند. چمپیونات آسیا در شهر منیلا دولت فیلیپین با اشتراک بهترین ورزشگران قاره آسیا در رشته‌های گوشتین طرز آزاد و یونان و رومی برگزار شد. منتخب تاجیکستان در هیئت 8 نفر شرکت ورزید که در نتیجه به دو پهلوان ما امکانی به صف جایزه‌داران شامل شدن پیش آمد. نگفته نماند که سال قبلی برای ورزشگران ما سال خاطر مان بود، زیرا به یک ورزشگر تاجیک در جام جهانی شهر تهران میسر شد تا نخست شده در تاریخ گوشتین یونان و رومی تاجیک صفحه نو را باز کند. چنانی معلوم است امسال با کل ورزشگران جهان سال المپی بود، لیک مسابقه های انتخابی برای ورزشگران ما در رشته گوشتین های طرز آزاد و یونان و رومی به برور انجام یافت و در سال جاری بیشتر ورزشگران ما از روی گوشتین یونان و رومی در مسابقه های انعنوی بین المللی که سطحش نسبت به آسیوی پستر است فعالانه شرکت ورزیدند. گفتن جایز است که چمپیونات آسیا بین جوانان نشانداد بلندترین از روی گوشتین یونان و رومی در سال روان به حساب می رود. بنابر عقیده مسئولین این سبقت برای جوانان مرحله آمادگی به بازی های آینده المپی محسوب یافت. نتیجه که قهرمان برنامه امون سخروج عزیزوف در سبقت آسیا نشان داد از جانب مسئولین بهای بلند گرفت. گوشتیم بسیار مستوروندگی شاگردهای من در استرافشان بسیار هم مسابقه های جمهوری به اشتراک کردگی مسابقه های بین الخلقی به اشتراک بچه های بردگی اشتراک کردگی من با روسیه و طول با 20 سال من بچه های بردگی من اول نویره خودم سخراجان همین و با ماسکاروس بار با من مسابقه های جمهوری و با چند مسابقه های و با اشتراک کردم. وقتی که من 6 ساله بودم پدر و بابایم بر من یک نصیحت میکردن که تو پهلوان خوب میشوی، پهلوان المپی میشوی. مکتب ورزشی بچگان و نورسان به نام پولاد خوجا سید خوزیو رقم یک شهر استرافشان نه تنها در منطقه سوق بلکه در جمهوری ما نیز اعتبار خاص را کسب کرده است، چرا که مکتب مذکور چند ورزشگران لیاقتمند را تربیت کرد. مثلا یکی از پهلوانی معروف کشور برنده 6 مدال های گوناگون آسیایی و جایزه دار بازی های آسیایی در گوانجوی مروجان تویچف در اینجا فعالیت کسبی اش را گذرانیده است. اینچنین چمپیون آسیا اوید با گوشتین یونان و رومی خسرو ابلوبردیف دست پروری مکتبی ذکر گردیده میباشد. با امثال این میتوان دیگر تربیت گیرندگان فعال مکتب ورزشی سرور اسحاقوف عباس اکراموف را نام گرفت. این دستاورد شایان باعث گشت تا در شهر استرافشان برشته گوشتین یونان و رومی زیاد گردد. عزیز سخروج وقتی که در همین مکتب ورزشی کودکان نورسان و همین نمودی که پدرش آورده موندن بچه خردسال بود، سن 8 ساله بود، توجه زیاد میداد که این ورزشگری بهترین شود به من روشن توجه کودکان و نورسان پرچم برداری جمهوری تاجیکستان شود. خیلی نیت کرده بود وقتی کودکش که منم پهلوان شوم و همین پرچم تاجیکستان بلند بردارم. در شهر استرافشان گوشتین یونان و رومی خیلی رشد و رونق یافته بود. همین متخصصان ورزش بودند که همین نمود گوشتین را به پیش بردند، زیرا که گوشتین یونان و رومی سالهای 60-70 عصر گذشته در شهر استرافشان پیدا شده بود و این بابایی که سخروج عزیز بای فاکیم اولین ها شده همین نمود گوشتین یونان و رومی را به پیش بردن و به واسطه من میگویم که این هم برای و شوق و رقابتی ورزشگران شهر استرافشان خیلی مساعدت نبود. اصلا این نوی گوشتین نمودی المپی است. از این لحاظ تاجیکستان است با قطار دیگر دولت ها گوشتین یونان و رومی را در اکثریت منطقه های گوناگون کشورمان پا
паҳ намуд, чунки дастоварди варзишгарони он дар бозиҳои олимпӣ барои ҳар як миллат шараф аст. Дар мактаби варзишии бачагон ва наврасони ба номи Пулотхуҷа Саид Ғозиев шаҳри Истаравшан 25 мураббӣ кору фаъолият мекунад. Сухроҷ Азизов дастпарвари мактаби зикр гардида мебошад. Дар шаҳри Истаравшан ҳамасола мусобиқаи кушода оид ба гӯштини нони румӣ баргузор мегардад, ки дастаҳо аз Осиёи марказӣ низ даъват карда мешавад. Дастпарварони мактаб дар чунин мусобиқаҳо борҳо ширкат варзиданд. یکی از اونها سخراج عزیزوف میبوشد. یک امور که ما همش کردم مشکل تر بود. بعد از که رفتم یک ماه دو ماه شد. علاقه نقص تر شد. عادت کردم همش. معلم ها یاد دادم. سخراج وقتی که به گوشتین آمد وی با یک برادرش تیمور جان دو کس آمدند. من اونجا بچگانی زیاد رو مش میداردم و اون وقت آمد اون یک بچه خورتره که خوش چخچکی بود و آمد گفت معلم برا به همین داودی گوشتی قبول بکنید. من هر دوش رو قبول کردم و آنها رو مشق دادم. طور معلوم شد سخراج فعالیت ورزشگریش رو از وزنی شروع کرد. در ابتدا او با بسیار مشکلات روبرو شد، چون که در این وزن ورزشگران با سن و سالش موافق آن قریب نبودند و او را لازم آمد تا برای آموختن نازکی های گوشتین با کلان سالان قوه آزمایی کند. پدرش که به میدان پهلوانی دقت می داد در اجرای طرز و اصول های گوشتین به سخراج کمک می نمود. همین است که گذراندن همایش های تعلیمی و تمرینی او را در شهر ایرکوتسک روسیه تشکیل نمودند و سخراج این جمعومت ها با ورزشگران معروف جهان آشنایی پیدا کرد. چمپیونای جهان بودن، نیکیتا میلنیکوف بود، نظیر مانکیف بودن، باید ما اپت یاد دادن، اصول رو یاد دادن، چخی گوشتین گرفتن رو یاد دادن. معلم ما نعیم رضایف، باید در شهر سراشان وقتی که آمدم، با یاد داد چخی اصول رو کردن اکور. کدام وقت با کردن کار چیکار کردن بعد از که من یاد گرفتم بهتر گوشتیم گرفته گشتم. بین همون گروهی که من درس میدادم سخراج از همه خودترین بود و برای وای مشقایی که من میدادم در اول خیلی مشکل بودن، زیرا که وزنش که وزنیم بود بین هم سالان خود وزنش این بسیار سال فربهتر بود، سال از این جسدتر بود خیلی که میگویم. برای همون برای این مشکل بود، زیرا که ورزشکرانی که با این رقامت میکردند علاقه سند و سالشان از این 3-4 سال کلانتر بودند و یا قوه جسمانی زیادتر داشتند و سخراج با آنها رقابت کرده نمیتوانند. پس از گذراندن همایش ها او در نخستین مسابقه اشتراک کرد. مسابقه در شهر استراوشان برگزار گردید. اما سخراج در میدان با پهلوانان مبارزه بود که از جهت سن و سال و قد و بست خیلی تفاوت داشتند. لیک این حالت او را نه هراسان بلکه امکانیتش داد تا با مربیان علال خصوص پدر و بابایش ثابت سازد که بدرک همایش های تمرینی را بیرون از دولت راه اندازی نکردند. معلم هم برام گفت که خیلی خوش رو گوشتین گرفتی، آنها که از تو با قوت هستیان، از تو کلانتر هستیان، تو خوش رو گوشتین گرفتی، ما باید با مشق کرده، با اصولای خود رو با شروطه یاد گرفته، بعد با تیار شدن نکرد. اولش اینکه در همین وز در اینجا بچه ها کمتر در وزنهای کلان، برای همون رفته با مربی هایی که همون روسیه دارد هم کاری کرد، گفتیم که میخوای بچه داریم زبور بشه مشقای تعلیم شه به همینجا گذراندیم. خب یا روزی شدن برای همون هم در همونجا گذراندیم، برای که در اونجا در رسیه این نمودی که از همه دنیا با نمودی و یاشونده پیشرفته هاشون رسیه با برای همون هم در رسیه گذراندیم مشقای تعلیم شه. مسابقه شهر استرافشان با مقصد معین کردن عضو مکمل شهر برگزار شده بود. انقترش غالبان و جایزداران به حق اشتراک در مسابقه ولایتی که در شهر گلستان به نقشه گرفته شد پیدا می ساختند. همین طور سخراج بار اول از طرف شهر استرافشان در سبقت ولایتی قوه آزمایی کرد.
من مقصد گذاشتم که بر خود بازی بر میدان میبرم اون چیزی که میتونم همش رو کار میکنم و به مقصدم رسیدم. ببین نمودی گوشتی نیونی رومی اکجای مش میکنیم و سفروج یک چند مسابقه و رفتم اون در مسابقه همین و نقص برامن میکرد و جوهای نمایان رو اشخون میکنم. سخروج دو سال مشغولیت ها رو در مکتب اینترنتی تمایل ورزشی به نام ابراهیم حسنوف شهر دوشنبه زیر رهبری بهرام آریپوف گذرانید. مکتب مذکور بسیار ورزشگران لیاقتمند رو تربیت کرده است. من جمله پهلوان سکلایف که کاریرش رو در مملکت بلاروس ادامه داده به گرفتن عنوان چمپیونی جهان سرفراز شد، ختم کننده مکتب اینترنتی تمایل ورزشی شهر دوشنبه می باشد. همچنین دیگر تربیت گیرنده مکتب نامبر شده فرهاد نیازوف است که عضو تیم یکچین اتحاد شوروی و جایزه دار مسابقه های شوروی است. بعد صاحب استقلال گشتن جمهوری همون این انعنه ادامه یافت و صف اشتراک ورزشگران در عرصه جهانی و آسیایی زیاد گشت. مشغول خیلی خوب میگذاشتم. بهرام آریپوف خیلی معلم خوب هست، خیلی میفهمد. بعد با صنف 7-8 رو در مکتب اینترنتی خوندم، دو سال اونجا هم مشق کردم، مسابقه ها اشتراک کردم. داداشم همین خیلی گذر به یاردماشون بسیار، محلخانه به یاردماشون بسیار، آبادی محلخانه این همش که آبادی که محلخانه میشد این آبادی تاجیکستان ما میشد، پیشروی تاجیکستان ما میشد. این استقلالیت برای ما جدای هم وای شد که همین بچه ها ما همه دنیای دیدام دوستان رو دلار ورزشی که سخروج عزیزوف تمرین میگیرد دوباره تعمیر و ترمیم کرده شد. از این گفته ها برمیاد که در مکتب شرایط ها مهیا کرده شده است. حتی با دلار ورزشی مکتب از طرف مسئولین کمیته جوانان ورزش و سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بهای بلند داده شد. نفرانی که اعضای مکتب ورزشی هستند تنها با مقصد کسب کردن قلعه مقصود این نوی گوشتین را انتخاب کردند. من در جمهوری و ولایتی اشتراک کردم و جای سزاوار رو اشغال کردم. در آینده من میخواهم بسیار مشهور و چمپیون جهان شوم. مسابقه شهری برگزار کرده در وزن 46 کیلوگرم جای اول رو گرفتم. ماه سپتامبر در شهر تاشکند ازبکستان مسابقه برگزار می‌گردد. ما تیاریم رو سخت کرده و گرفته ایستادیم که در آن مسابقه برآمد کرده جای نمایان رو اشغال کنیم. همه ساله در جمهوری های قرغیزستان، ازبکستان و قزاقستان مسابقه های مختلف گذرانده می شود که تشکیل چنین چورابینی ها به حکم انعنه در آمده است. منتخب نورسان تاجیکستان در این گونه سبقت فعالانه اشتراک می کند و هنرنمای گوشتنگیران نورس تاجیک در مقایسه با دیگر نماینده ها در اجرای طرز و اصول های خاص ورزش نظر است. علاوه بر این هیئت دسته جمهوری امان را ورزشگران شهر استرافشان هم سازمان میدهند. قهرمان برنامه امان در مسابقه جمهوری شهر کلوب فعالانه شرکت ورزید. در شهر کلوب چمپیوناتی جمهوری تاجیکستان شد، در اونجا جای سوم رو اشغال کردم. علاقه من خرسند نشدم، برای که من علاقه مدال طلا داشتم، مدال جای یکم رو داشتم. بعدی که مدال یکم جای سوم رو اشغال نبودم اینقدر خرسند نشدم. هر یک ورزشکار با حریفش گوشتین وقتی که میگیرد همون جای کمبودی حریف رو نگاه کرده با همون اصول خود
زیرو میپرتوید. بعد موفق شدن در مسابقه جمهوری، مسئولین به خصوص پدرش تشکیل جمعومد تعلیمی و تمرینی در خارج را وسعت داد. در شهر ایرکوتس لایزری رهبری چمپیونی اوسیو خسرو ابلوبردیو مشق کرد. حتی در چمپیونات گشوده شهر مذکور در بین جوانان هنرنمایی کرد. در شهر ایرکوتس که الکساندر ویکتوریچ بود و با آن یاد داد، همه یاد داد با اوجه که من علاقه که من ناز گوشتین گرفتم جای اول رو اشغال نبودم در شهر ایرکوتس. من خیلی با او پیسانو اومدم مشغول رو سر کردیم، با من خیلی یاد داد، خیلی یاردم کرد. با یک مهارت بلند همه ورزشکران رو از پیش روی برداشت و قهرمانی این مسابقه جمهوری شد و شرکت و بازی های آسیایی پیدا نمود. من میخواهم که همین از این هم بالاتر در مسابقه های جهانی اشتراک کرده جاهای نمایان را اشغال کند. همایش‌های تعلیمی و تمرینی برای سخراج مرحله آمادگی با مسابقات بانفوذ آسیایی محسوب یافت. چمپیونات آسیا بین جوانان در شهر منیلا فیلیپین برگزار گردید. در وزنگران او را نماینده های هندوستان، قزاقستان و قرقیزستان منتظر بودند. بخور اول بر مقابل گوشتینگیری هندوستانی گذشت. باید با قواتر هستند، دولتاشون با قواتر هستند، جمهوری کلون است، خیلی با قوات بود و کم تر از او کشتند. در خوازمای نوبتی وی با پهلوان قزاق رقابت کرد. این زورازمایی موصوف به خوبی درک نمود که رقیبش در مقایسه با نماینده هندوستانی از جهت تجربه فرق میکند. از این لحاظ قوازمایی‌اش مشکل تر گذشت. سال گذشته در دولت قرغیزستان شهری بیشکه گوشتین گرفته بودم. من مغلوب شده بودم. بعد از که من میدونستم چه گوشتین میگیرد، آموخته بودم چه گوشتین میگیرد. معلم های من یاد داده بود چه گوشتین میگیرد همشه. برآمدم در 50 ثانیه من مغلوب کردم. من با شب با تلفن ما که نمیدونستم که این فینال برام دستم. من با تلفن کردم که معلم تبریک میکنیم ها چوکر. از نیبرتون و فینال برام دازه. پگا فینال برام میکنند. تو باید کردی. من دو کار سونیم که باید یورو چمپیون شود کتا. همین تاریخ سخروج عزیزوف باز یک قدم بهر فتح کردن عنوان قهرمان گذاشت. در واخوری حل کننده وی با گوشتینگیر قرقیز واخورد. چطوره که خود سخروج گفت قوازمایی خیلی پرشیده از جریان گرفت. گرچند رقیبم از جهت وزن برابر بود، لیک در سن و سال از من فرق داشت. نابسته به این تمام قوام رو صرف کردم. در اونجا معلمی من که نبود، من خودم رو ناپوره ایست کردم، خودم رو تیار کردن نتونستم. من خرسند شدم که علاقه من در فینالی برکره، خودم رو نقص تیار کردن نتونستم. از سبب که معلم من قطعی من نرفته بود. گوشتینگر قرقیزستان از جهت تکنیکی و تاکتیکی خیلی خوبتر نبود. زیرا که جمهوری قرقیزستان در نبود گوشتین نان رومی یکی از دولت های پیشرفته است. آنها در این نمود گوشتین قهرمان جهان و جایزه‌داری بازی های المپی دارند. به همین طرز سخروج عزیزوف در چمپیونات آسیا بین جوانان مدال نقره را صاحب شد و این دستاورد به او امکان داد تا به صف بهترین های شهر استرفشان شامل گردد. سال 2017 کن در چمپیونات آسیا، اول چمپیونات جمهوری مرزه، بعد چمپیونات آسیا جهانی های حرکت کردیم که در همانجا تیار خوب دیده، باز هم از این هم بلندتر چمپیون آسیا و در چمپیونات جهان برآمد کرد. پرچم جمهوری تاجیکستان بلند بردارد، امید و آرزو دارد. مهنت وی به پاداش نمانده از جانب کمیته جوانان ورزش و سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با افتخار نامه قدردانی گردید. چطوری که قبلا ذکر کردیم، سخروج عزیزوف در مکتب ورزشی بچگان و نورسان به نام پولاد کوچا سید غازیوی رقم یک شهر سرفشان مشق میکند. اصلا در مکتب 7 نمود ورزش موجود است. 2 ماه پیشتر که در ترکمنستان
چمپیونات آسیا اید با گوشتینی کمربندی برگزار شد. بعد از پروران مکتب میسر گشت تو سزاور یک مدال تیلو و چهار جایزه برنج گردان. اکنون در آینده سخروز رو مسابقه های سطحش بلندتر منتظر است. البته مقصد یگانه وی اشتراک کردن در بازی های المپی میباشد. با گفته مربیان از ورزشگران تاجیک جایزه داران مسابقه های آسیایی جهانی و المپی تیار کردن ممکن است، با شرط اگر شرایط خوبی کاری و سفر برنامه آنان با سبقت بیشتر براه مانده شود. برای انکشاف یافتن ترغیب و تکنیکی و تاکتیکیش ما آماده هستیم که با حریفای خارجی همکاری نماییم. علاقه من 12 سال در این نمودی و ورزش من مشق میکنم. میخواهم که چمپیون جهان، چمپیون المپیک شوم.